امشب در 24 تردید و ناامیدی رهبر جمهوری اسلامی نسبت به نتایج مذاکرات با آمریکا. اینی که بگن ما به ایران اجازه غنیسازی نمیدیم این غلط زیاده. علی خامنه ای میگه تهران برای غنیسازی اورانیوم از کسی اجازه نخواهد گرفت. وزیر خارجه آمریکا میگه ایران فقط انرژی نمیخواد بلکه ادعا میکنه غنیسازی مسئله حیثیتی و غرور ملیه. مارکو روبیو میگه گزینه جایگزین توافق برای ایران بسیار بدتره، هرچند شاید لازم باشه. اعلام طرح دفاع موشکی آمریکا در کاخ سفید تا ساعت دیگر. دونالد ترامپ قراره پروژه گنبد طلایی رو امروز افتتاح کنه. و همزمان با توافق اتحادیه اروپا برای لغو تحریم‌های اقتصادی علیه سوریه، وزیر خارجه آمریکا میگه ایران به دنبال تحریک افراد و گروه‌ها برای ایجاد آشوب در سوریه است. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رهبر جمهوری اسلامی نسبت به نتایج مذاکرات با آمریکا ابراز تردید و ناامیدی کرده و گفته گمان نمی‌کنه مذاکرات به نتیجه‌ای برسه. علی خامنه ای گفته در دولت پیشین هم مذاکرات غیر مستقیم با آمریکا بود ولی بدون نتیجه. خامنه ای گفته تهران برای غنیسازی اورانیوم از کسی اجازه نخواهد گرفت. صحبت مذاکرات شد. من داخل بین الهلالین یک تذکری به طرف مقابل بدم. طرف آمریکایی که در این مذاکرات غیر مستقیم وارد صحبت میشن، گفتگو میکنن، سعی کنن یاوه‌گویی نکنن. اینی که بگن ما به ایران اجازه غنیسازی نمیدیم این غلط زیادی است. کسی منتظر اجازه این و اون نیست. مذاکرات غیر مستقیم بود، زمان ایشون هم بود، مثل حالا که هست. البته بدون نتیجه. حالا هم گمان نمی کنیم به نتیجه برسه. نمیدونیم چه خواهد شد. ساعتی پیش وزیر خارجه آمریکا هم در جلسه استماع کمیته روابط خارجی سنا گفت مذاکرات با ایران در جریانه. مارکو روبیو میگه ایران غنیسازی رو ابزار بازدارندگی میدونه و رسیدن به توافق آسان نخواهد بود. مذاکرات در جریان، امیدوارم که هنوز در جریان باشه و خب امیدواریم که بتونیم به یک نتیجه صلح‌آمیز برسیم از طریق مذاکره. اما چیزی که میخوام بگم، اگر چیزی که ایران میخواد یک برنامه هسته صلح‌آمیزه فقط برای رسیدن به انرژی، خب مدلی هست که کشورهای دیگه انجام میدن و میشه از همون مدل پیروی کرد. کشورهای دیگر هستن که از خارج اورانیوم رو وارد میکنن و بعد برای تولید برق ازش استفاده میکنن. این مدل در اختیار ایران هست که ازش استفاده کنه. اما اگر میخوان قابلیت غنیسازی خودشون رو حفظ کنن و شاید البته میتونه یه مقدار پیچیده بشم، شما این رو میفهمین ولی مخاطبان شاید این رو متوجه نشن. وقتی که شما بدونید تا چه سطحی میتونید غنیسازی کنید در هر سطحی، بعد میتونید با گذشت زمان در سطح بسیار بالا تا حد نظامی اون رو غنی کنید و اینها در گذشته هم چنین کردن. در واقع قوه مقننه اونها قانونی رو تصویب کرد که از دولت میخواست که برجام رو نقض کنه. بنابراین 90% کار غنیسازی اینه که همون 3.67% رو بهش برسیم. بعد از اون دیگه فقط مسئله زمانه. سمیرا قرایی از کاخ سفید و آرش علایی از کنگره به ما پیوستن. آرش، حرفای مارکو روبیو رو بخششو در ساختمانی که تو هستی شنیدیم. اگر نگیم مذاکرات داره از هم میپاشه، به نظر میرسه با چالش‌های بسیار جدی حالا مواجه شده. صحبتایی که آقای مارکو روبیو امروز انجام داد به عنوان وزیر امور خارجه، اهمیتش از اون جهت هست که سوالاتی که از ایشون شد مخصوصا از طرف جمهوری خواهان خیلی روشنگر بود. واضحا از نوع سوالاتی که جمهوری خواهان میپرسیدن میشد فهمید که اونا هم حتی جزئیات رو نمیدانن. یعنی در واقع این بازی که آقای دونالد ترامپ شروع کرد برای کشیدن جمهوری اسلامی به پای میز مذاکره، بازی بود که حتی جمهوری خواهان هم نمیدونستند که نتیجهش چه خواهد شد. خیلی ها نگران بودن اینجا در حزب جمهوری خواه، مخصوصا اعضای ارشد حزب، اونایی که جزء کمیته مرکزی هستند، از جمله سناتورهای مثل تام کاتن، مثل لینزی گرام، مثل جیم ریش، اینا نگران بودن که نکنه واقعا در این
از این مذاکرات یک توافق بیرون بیاید و امروز سوالهایی که می‌کردند باعث شد که آقای روبیو پاسخهایی بدهد که خیال بیشتر جمهوری خواهان راحت بشود. مثلا در مورد همین داستان غنیسازی، وقتی که مذاکرات در میان بود و آقای استیو ویتکاف سفیر آقای ترامپ میرفت به برنامه‌های مختلف تلویزیونی حرفای متناقض میزد، ولی آقای استیو ویتکاف سیاستگزار نیست، سفیر آقای ترامپ است. بنابراین اگر صحبتی در مورد 3.67% غنیسازی هم ایشون میکرد، خب نه، در این زمینه سابقه ای داشته است و میتونست خیلی راحت بعد از اون این یک اشتباه واقعی باشد که بعداً به ایشون گوشزد کند. آقای مارکو روبیو این گونه نیست. ایشون خودش سناتور بوده است، در همین کمیته بوده است، حداقل 2 دهه با برنامه هسته جمهوری اسلامی آشنایی دارد و جزئیاتی که میگفت به جمهوری خواهان خیالشون رو راحت کرد در مورد اینکه تحریم هایی که به عنوان در واقع مکانیسم ماشه ممکن است اروپایی‌ها بر جمهوری اسلامی تحمیل کنند. ایشون گفت اون یک حرکتی است که اروپایی‌ها مستقل انجام میدن جدای از آمریکا. در مورد تحریم‌های غیر هسته‌ای از ایشون پرسیدن اگر توافقی احتمالاً صورت بگیرد، گفت تحریم‌های غیر هسته‌ای باقی خواهد ماند حتی اگه به توافق برسیم با جمهوری اسلامی. وقتی ازشون پرسیدن راجع به فعالیت‌های گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی و فعالیت‌هایی که جمهوری خواهان و بیشتر اعضای حزب دموکرات اونو مخرب میخونن در منطقه، ایشون گفت ما متوجه این فعالیت‌ها هستیم ولی تمرکزمون در این مذاکرات برای مسئله هسته‌ای هست. حتی راجع به موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی هم صحبت شد. ایشون گفت فشارها بر جمهوری اسلامی ادامه پیدا خواهد کرد در این زمینه. و الان بعد از این چند هفته‌ای که فرداد حال تو برنامه تو تقریبا هر روز راجع به این داستان گزارش دادیم، به نظر می آمد چند دستگی وجود دارد. این لغتی که بعضی ها میگفتن سردرگمی رو من خیلی قبول ندارم، به این دلیل که اینجا یک نظامی است که بر اساس دموکراسی بنا شده است. اینکه اختلاف نظر وجود داشته باشد لزوما به معنای سردرگمی نیست. نظرهای متفاوت وجود داشت ولی در حزب جمهوری خواه مخصوصا هیچ کس به جمهوری اسلامی و خامنه ای اعتمادی ندارد که بخواهد برنامه غنیسازی اورانیوم اجازه بدن در اون کشور انجام بدن. و صحبت‌های مارکو روبیو از بیشتر جهات این مسئله رو مشخص کرد. از اینجا به بعد دولت ترامپ به خصوص در مسئله مواردی مثل همون گروه‌های نیابتی با توجه به صحبت‌هایی که آقای روبیو راجع به سوریه کرد، اینکه جمهوری اسلامی می‌خواد تلاش کنه سوریه رو ناامن کنه، اینکه گفت این یک رهبر جدید است، رهبر جدید احتیاج دارد که شرایط جدید بهش داد، یک فرصت جدیدی بهش داد. اینکه الان دولت آمریکا این تحریم‌ها رو برداشته است به خاطر که تحریم‌های آمریکا بر روی سوریه مانع می‌شد که دیگر کشورها هم به سوریه کمک کنند. و به نظر میاد یک خطی هم آقای روبیو اونجا کشید در شن به حساب برای جمهوری اسلامی که الان سوریه برای آمریکا بسیار مهم است که سوریه رو بازگرداند به جامعه جهانی. چیزی که ما شنیدیم ژنرال دیوید پتریوس فرمانده سابق سنتکام هم گفت اینکه جمهوری اسلامی رو برگردون به جامعه جهانی مانند سوریه شاید خوشخیالی باشد. سمیرا، حرفای خامنه ای رو هم اگر بذاریم در کنار حرفای مارکو روبیو، به نظر نمیرسه که در تهران هم امید چندانی وجود داشته باشه برای به نتیجه رسیدن مذاکره. خیلی روشن علی خامنه ای اشاره کرد به مذاکرات غیر مستقیمی که در دولت بایدن با رئیسی انجام میشد. اون زمان هم بود رفتن آمدن به نتیجه نرسیدن و الان هم میگه که همین شرایط دوباره هست و بعید میدونه که به نتیجه برسن و بعدش نمیدونه چه اتفاقی خواهد افتاد. صحبت‌های آقای خامنه ای منعکس شده بسیار زیاد اینجا در رسانه‌های ایالات متحده. بخشی که خواسته ایالات متحده مبنی بر غنیسازی 0% رو خیلی روشن میگه که اینها غلط زیادی هست. میگه دست از یاوه‌گویی بردارند. اینها همه واکنش اینجا داشته و ساعتی بعدم خب صحبت‌های روبیو آمد. خیلی روشنه که چه اتفاقی از سمت سیاستگزاران در ایالات متحده افتاده که الان علی خامنه ای میگه که بعید میدونه که این مذاکرات بخواد به سرانجامی برسه. الان اون چیزی که محل اختلاف است و اختلاف بسیار عمیقی هم هست غنیسازی 0% هست فرداد. یعنی اصلا تمامی
تمامی مسائل دیگر رو باید فراموش کرد. تمام اون جزئیات ریزی که در برجام مطرح بود، این که مثلا از کدوم سانتریفیوژ استفاده بکنن، کدوم سانتریفیوژ رو در چه تعدادی تولید بکنن، هر کدوم چند تا آزمایش روش انجام بدن، تحقیق و تفحص به کجا برسه، راکتور آب سنگین چگونه باشه، همه اینها رو باید بگذاریم کنار. الان یک موضوع بسیار ساده و روشن در میان هست. بحث غنیسازی 0% به هیچ عنوان زیرساخت غنیسازی وجود نداشته باشه یا جمهوری اسلامی بتونه در حد بسیار محدود با سرسخت‌ترین نظارت‌ها و بازرسی‌ها بتونه اون غنیسازی رو انجام بده. الان محل اختلاف این هست ایالات متحده موضعش رو به مرور روشن و روشن‌تر کرد. الان جایی ایستادیم که پروپوزالی، یک پیشنهاد مکتوب هم تهیه شده. آقای ویتکاف میگه که در این پیشنهاد چیزهایی به جمهوری اسلامی گفته شده که بر احترامشون حفظ بشه، بهشون احترام گذاشته بشه و روشنه که ایالات متحده به ویژه بعد از این هفته‌هایی که خودشون بین خودشون بگو مگوهایی داشتن، ممکن نیست که از این بحث غنیسازی 0% بخوان بیان پایین، هرچند که برخی از تحلیلگران هم هستند که نوشتن که ممکن یک حربه‌ای برای چانه زنی باشه، آنچه که آقای ویتکاف روز گذشته مطرح کرده. از سمت جمهوری اسلامی این مسئله بعید هست که مورد قبول واقع بشه. صحبت علی خامنه‌ای رو شنیدیم. علی خامنه‌ای در دورانی که مذاکرات مخفی آمریکا هم در 2013 انجام میشد، همونجا سنگ بنا رو بر این گذاشت که هر چی میکنید، هر چی میگید، هر چی میشنوید، حق غنیسازی باید برای جمهوری اسلامی حفظ بشه. آقای عراقچی میگه جمهوری اسلامی برای غنیسازی خون داده. آقای روبیو هم گفت اینها حیثیتی کردن، اینها پیوند زدن به غرور ملی و به غرور میهنی بحث غنیسازیشون رو. الان ایالات متحده بعید است که با این مسئله بخواد کنار بیاد. از سمت جمهوری اسلامی روشن نیست که این رو بپذیرند یا نه، ولی در این میان راهکارهایی هم میتونه بیان بشه. همون چیزی که آقای ویتکاف میگه ما پیشنهاد دادیم که احترام جمهوری اسلامی حفظ بشه. نظیر چی؟ نظیر این که اگر شما میخواین برق تولید کنید از انرژی هسته‌ای، اورانیوم غنیسازی شده رو وارد بکنید، راکتورتون رو بسازید ولی اورانیوم رو وارد بکنید. نظیر اتفاقی که در امارات متحده عربی افتاده و اونها دارن از این مسئله استفاده میکنن، برق خودشون رو هم تولید میکنن، ولی جمهوری اسلامی براش بحث غنیسازی بحث مهمی هست به خاطر حالا اون اختلافات و جنگ در سایه‌ای که دهه‌ها با اسرائیل داشته برای این پرونده هسته‌ایش، به خاطر 2 تریلیون دلاری که هزینه این انرژی هسته‌ای، این برنامه هسته‌ایش کرده. همه اینها رو باید در نظر گرفت اگر که می‌خوایم بدونیم سرانجام این مذاکرات به کجا خواهد رسید. بعید هست ایالات متحده از این سمت قبول بکنه. چرا؟ بحث امروز و دیروز نیست، بحث دهه‌ها فریبی است که جمهوری اسلامی داده. از 2003 که نتنزش فاش شد، آمدیم چند سال جلوتر فوردو فاش شد، از 2018 به بعد اون کوه کلنگزلا، تونل هایی که اونجا حفر کرده بود فاش شد. یعنی آنچه که در دهه‌ها کاشتند رو الان دارن برداشت میکنن. وقتی که این چنین بی‌اعتمادی ایجاد شده، وقتی که برنامه هسته ایران زیر زمینی شده در عمق 100 متر، الان نمیشه انتظار داشت که ایالات متحده چشم ببنده به این مسئله و این بی‌اعتمادی وجود داره. و از طرف ایالات متحده هم مسیری که از فردای 20 ژانویه آغاز کردن برای وضع تحریم‌های حداکثری علیه جمهوری اسلامی، همون مسیر رو داره ادامه میده. این مسیر ممکنه هموارتر هم بشه برای ایالات متحده. پیوستن کشورهای اروپایی، فعال شدن مکانیزم ماشه، هرچند که آقای روبیو میگه اونها کار خودشون رو خواهند کرد، زمان خودشون رو دارن برای این کار، ولی همه اینها میتونه تحریم‌های بسیار شدیدی رو متوجه جمهوری اسلامی بکنه، این کارزار ادامه پیدا بکنه حتی اگر مذاکرات هم به سرانجامی نرسه. فرداد ممنونم از هر دو شما، سمیرا قرایی در کاخ سفید و آرش علایی از کنگره هر دو در واشنگتن. وزیر خارجه آمریکا امروز همینطور گفت موضع ایران این نیست که فقط انرژی میخواد، بلکه تهران ادعا میکنه غنیسازی یک مسئله حیثیتی و غرور ملیه. اینها مدعی هستند که غنیسازی برای اونها مسئله اولویت ملیشونه، در حالی که به نظر ما این غیر قابل پذیرشه. اونها بر این باور هستن که غنیسازی اونها رو تبدیل میکنه، میرسونه به آستانه رسیدن به سلاح هسته‌ای. همونطوری گفتم کشورهای دیگر هم هستن در منطقه که اونها هم میتونن که یا نگران این قضیه باشن یا اینکه این رو تهدید ماهیتی موجودیتی علیه خودشون حس کنن اگر که ایران قابلیت‌های غنیسازی خودش رو در بلند مدت حفظ کنه، برای اینکه در کوتاه مدت این قابلیت‌های غنیسازی میتونن به سلاح هسته‌ای تبدیل بشن. ما در این باره داریم با ایرانی‌ها صحبت می‌کنیم، امید ما بر اونه که بتونیم تشویقشون کنیم، مسیری به سمت شکوفایی صلح بهشون نشون بدیم که اقتصادشون رو شکوفا کنه، که اگر می‌خوان یک برنامه انرژی هسته‌ای صلح‌آمیز داشته باشن مثل دیگر کشورهای جهان این رو بتونن حفظ کنن. امیدوارم که در این جهت بریم. پرزیدنت ترامپ خیلی
روشن گفته و من نیاز نیست که بیشتر از اون توضیح بدم. بارها گفته پرزیدنت ترامپ که هرگز سلاح هسته‌ای نخواهند داشت. البته ترجیح پرزیدنت ترامپ و ترجیح من اینه و ترجیح همه شما اینه که بتونیم به توافقی برسیم که اونها بپذیرن ایرانی‌ها این مسیر به سمت صلح و شکوفایی رو بپذیرن، این برون رفت رو، به جای مسیری که در این چند سال اخیر دنبالش کردن. و البته این آسان نخواهد بود، ولی خب این پروسه‌ای که ما درش درگیر هستیم. آقایان شهیر شهید ثالث، روزنامه‌نگار و تحلیلگر روابط بین‌الملل از کلگری، و علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو، به ما پیوستن. آقای شهید ثالث، آیا بازی مذاکرات داره تموم میشه؟ عراقچی حتی در یک مصاحبه کوتاه گفت الان وضعیت بزنه. بله، ببینید اون چیزی که به اصطلاح مورد خطر و تهدید هست از هر دو طرف که اینها رو به پای میز مذاکره کشونده، به نظر من یک انگیزه خیلی قوی بین آقای خامنه‌ای و آقای ترامپ وجود داره و اون احتراز از جنگ هست. به نظر من این انگیزه هستش که به این سادگی از بین نمیره، برای اینکه آلترناتیو نرسیدن به توافق ادامش همونجور که ما دیدیم رفتار جمهوری اسلامی این هست که هر بار که مسئله تحریم ها سخت‌تر و مشکل‌تر شده دست زده به توسعه برنامه هسته‌ایش و الان دیگه کار به یه جایی رسیده که با توجه به وضعیتی که در داخل خود آمریکا هست، شخصی که در اونجا رئیس جمهور شده، نیروهایی که پشتش هستن، شما ببینید که 52 سناتور از 53 سناتور امریکایی نامه می‌نویسن به ترامپ که باید غنی‌سازی متوقف بشه. به هر صورت یک نیرو و فشار عظیمی هست اونجا که باید این مسئله حل بشه. در نتیجه من فکر نمی کنم که به این سادگی این مذاکرات فرو بپاشه، هرچند که به نظر من به یک نقطه‌ای رسیده که خیلی نقطه بحرانی و حساسی هست. جمهوری اسلامی اگر داره یه مقدار تحمل میکنه برای اینکه دوره پنجم رو شروع بکنن یا نه، به نظر من یک رفت آمدهای پشت پرده هست، پیغام پسمان‌های پشت پرده هست که اگر قراره شما با غنی‌سازی صفر بیاین جلو و رو همین موضع بایستین، بنابراین مذاکرات دوره پنجم معنا نداره. من فکر میکنم دو طرف حالا توی دفعات بعد من توضیح میدم که شاید به چه توافقی ممکنه برسن، ولی اصولا آقای فرزاد توقف غنی‌سازی به نظر من تضمین این که جمهوری اسلامی به سمت ساخت بمب نره نمیکنه. من سریع یه مثال بزنم. سال 2003 که جمهوری اسلامی با 3 کشور اروپایی وارد مذاکره شده بود، در نوامبر 2003 توافق تهران شد که غنی‌سازی رو متوقف کنن. اکتبر 2004 توافق پاریس شد که دیگه اون اولی بیانیه تهران بود، دومی توافق پاریس بود که قطعی شد غنی‌سازی رو متوقف بکنن. در 2005 آگوست 2005 به خاطر فشاری که ترویکای اروپایی آوردن که غنی‌سازی باید متوقف بشه، پلمبا رو شکستن، چون اون موقع آژانس رفته بود اونجا و پلمب کرده بود در دستگاه، پلمبا رو شکستن و غنی‌سازی رو آغاز کردن. بنابراین به نظر من توقف غنی‌سازی تضمین این که اینا به دنبال ساخت بمب یا حتی ادامه غنی‌سازی نرن نیست. اون چیزی که هستش اون به اصطلاح تهدیدات و هزینه‌هایی هستش که هر طرف باید بپردازه برای نکول از قرارداد. شما می‌بینید روسیه به طور مثال در سال 1996 یک قرارداد، یک توافقی با اوکراین امضا کرد در بوداپست که سلاح‌های هسته‌ای رو ازش تحویل بگیره و بهش حمله نکنه، بهش هم به اصطلاح تامین امنیتی بده. ولی ما دیدیم در عمل چی شد، برای اینکه دید هزینه نداره، هزینه بالایی نداره و تونست اون رو بشکنه. این اصلا توافق‌های بین‌المللی اینجوری، اگه یک طرف احساس بکنه که هزینه نداره برمیگرده. جمهوری اسلامی باید احساس بکنه که هم از نظر تهدید نظامی، هم از نظر تحریم، و این اون چیزیه که الان اینا رو آورده پای میز مذاکره، هزینه خواهد داشت و در نتیجه به نظر من به سمت بمب نخواهد رفت. آقای نامور حقیقی، در هفته‌های اول مذاکره دست کم در آنچه که مقامات دو طرف در رسانه‌ها اعلام می‌کردن، حرف این غنی‌سازی صفر یا نبود یا خیلی در حاشیه بود. الان که شده به نظر مشکل اصلی این مذاکرات، آیا فکر می‌کنید طرف آمریکایی به شکلی تله گذاشته بود برای طرف ایرانی؟ با سلام خدمت شما جناب آقای فرزاد گرامی و آقای شهید ثالث عزیز و بینندگان و شنوندگان تلویزیون اینترنشنال. به حضور همتون که عرض کنم، به هر حال آمریکا مایل بود که ایران رو بکشونه تو مذاکره. در جلسه اول
آقای ویتکوف در حقیقت لیست خرید یا لیست مطالبات ایرانی‌ها رو گرفته بود و واکنش نشون نداده بود. در جلسه سوم ظاهراً آمریکایی‌ها بحث غنیسازی صفر رو مطرح کردن که ایران رد کرده بود و در نتیجه حتی شما دیدید قبل از سفر آقای ترامپ به عربستان هم گفت که ایرانی‌ها مذاکرات خوب دارن پیش میبرن، عاقلانه دارن رفتار میکنن، ولی به نظر میرسه یه فاکتورهای تغییر کرده. یکیش این است که ویتکوف که در جلسه اول که با آقای تاکر کارلسون صحبت میکرد با فاکس نیوز صحبت میکرد بحث 367 رو مطرح کرد و بعدش تحت فشار تغییر موضع داد و این موازه‌ای که دائما علنی در مورد محتوای مذاکرات میکنن طرف آمریکایی، علاوه ایرانی‌ها این چیزیست که مذاکرات لطمه میزنه، برای اینکه توافق رو باید پشت میز کنید نه تو مصاحبه تلویزیونی. نکته دوم مسئله این هست که پروپوزالی که آقای ترامپ دادن یا آمریکایی‌ها دادن که احتمالاً وزیر خارجه عمان به دست ایرانی رسونده، اونم ممکنه پیشنهاداتی که داده آقای ترامپ در مقابل رفع یعنی غنیسازی صفر احتمالاً پیشنهاد مشعشعی نبوده و این باعث شده که ایران موضع‌گیری کنه. اون چیزی که مهم است این است که این مسیر چند تا اشکال داره که جمهوری اسلامی باید قبول کنه، باید اون مدلی حل بشه، یا باید قبول کنن برن به سمت تعلیق در برابر تعلیق، یا اینی که کل اختلافاتشون بزنن روی میز مستقیم با سطوح بالا، دعوت مثلا آقای ویتکوف و جی دی ونس به تهران، و یا اینکه در مورد مسائل دیگه هم مثل مسئله نابودی اسرائیل و مسئله خروج آمریکا از منطقه و مسئله نیابتی‌ها ایران باید توافق پایدار برسه که بتونن امتیازات بیشتری بگیرن. در این حال آمریکا منو مشخص نکرده اگر ایران غنیسازی صفر بکنه آیا تحریم‌های اولیه‌اش رو برمی‌داره یا فقط اینه که به ایران حمله نمی‌کنه. اگر اولی باشه خب ایران قبول نخواهد کرد، جز این که بحث تحریم‌های اولیه باشه که اون خود موضوع دیگری است. به هر حال نه پیشنهاد آمریکا دقیقاً مشخصه که در مورد غنیسازی صفر چه به ایران میده، نه اینکه ایران مطالباتش رو الزامات مطالباتش رو مشخص میکنه. مثل که شما می‌خواید 19 تا نیروگاه بسازید در ایران به وسیله آمریکایی‌ها و نه رابطه داری با آمریکا و هم می‌خوای نابودی اسرائیل. اینا هم مشکلاتی است که ایران داره، یعنی ایران الزامات مطالباتش مشخص نمیکنه یا نمیدونه با هم تناقض دارن. آمریکایی‌ها مشخص نکردن که در قبال این پیشنهادی که دارن به ایران چه چیزی خواهند داد. این دو تا موضوعی است که باید حل بشه. در این حال راه حل موقتش میتونه تعلیق در برابر تعلیق باشه که بتونه مذاکرات ادامه کنه و من فکر کنم مذاکرات هم ادامه پیدا خواهد کرد. قطع نشده ولی با چالش روبرو شده. آقای شهید ثالثی چشم هم بزنیم فرصت مکانیزم ماشه هم به پایان میرسه، مهر ماه هستی که 4-5 ماه بیشتر نموده، اون چقدر به نظرتون میتونه نقش بازی بکنه در این مذاکرات؟ بله ببینید اون حسابی که من کردم حدود 50 روز طول میکشه از زمانی که مکانیزم ماشه رو حالا یا یک کشور یا هر سه کشور اروپایی فعال بکنن، 50 روز طول میکشه تا به اصطلاح این نوتیفیکیشن یا این اطلاعیه به دست شورای امنیت سازمان ملل برسه. بنابراین به نظر من تا اونجوری که باز من حساب کردم تا 10 مرداد این وقت رو دارن اینها که این مکانیزم ماشه رو فعال بکنن و تا اون موقع اگر مذاکرات در جریان باشه به نظر من دست به یه همچین کاری نخواهند زد. اما حساسیت مکانیزم ماشه در چیه؟ برای اینکه من دیدم امروز یک خبری بود که یک دیپلمات سابق مطرح کرد، چون خیلی مهمه ببینیم چرا اصلا جمهوری اسلامی اینقدر ممکنه نگران فعال شدن مکانیزم ماشه باشه. دیدم ایشون مطرح کرده که ایران همون به اصطلاح میره زیر فصل 7 منشور سازمان ملل که مجوز صادر میشه برای حمله به جمهوری اسلامی در صورتی که تخطی بکنه از تحریم هایی که روش گذاشته شده، که به نظر من این حرف درست نیست. دقیق نخوندن این رو. اون تحریم هایی که گذاشته شده و اون ارجاعاتی که در قطعنامه ها شده، به خصوص قطعنامه 1929 که آخری قطعنامه در سال 2010 بود، به بند 41 با آرتیکل 41 منشور سازمان ملل مراجعه کرده که بحث تحریم ها است و بحث
آرتیکل 42 هست که اونجوری که مثلا فرض کنید ایشون گفته بود به عراق حمله شد یا سیستم بین‌المللی رو ملزم کردن یا اختیار دادن بهش که به عراق حمله بکنه، اون آرتیکل 42 هست که اصلا مطرح نشده، نه اینجا تو 1929 و نه تو 1696 که یک بارم اونجا با آرتیکل 40 بند 40 مراجعه شده. در نتیجه بحث حمله نظامی مطرح نیست و این مجوز، من حتی یه عبارتی هستش در همون 1929 میخوام براتون، یه خط هستش جالب، خودم ترجمه من البته ترجمه برجام نیستش که براتون میخونم، میگه هیچ چیز در این قطعنامه کشورها را ملزم به اتخاذ تدابیر یا اقداماتی فراتر از محدوده این قطعنامه نمی‌کند، از جمله استفاده از زور یا تهدید به استفاده از زور. بنابراین این که ما فکر کنیم که حالا بحثی بودش که آقای ظریف دائم میکرد که ما رفتیم زیر فصل 7 منشور و خطر حمله نظامی است، به نظر من این برداشت درست نیست، توی قطعنامه ها نیست. ولی اون چیزی که مطرحه به نظر من شاید مهمترین مسئله باشه، اتفاقا اولین قطعنامه از 1696 است که ایران رو ملزم میکنه به اینکه جلوی غنیسازی رو بگیره، یعنی غنیسازی باید متوقف بشه. به نظر من اشکال اینجاست، اونجا هستش که رجوع میشه به آرتیکل 40 که اگر چنین نکنین بعداً ما اقدامات شدیدتری علیهتون خواهیم کرد که اون وقت ممکنه از اونجا به آرتیکل 42 که به اصطلاح اختیار میده به سیستم بین‌المللی که حمله نظامی هم بکنن و به زور مجبور کنن جمهوری اسلامی رو که متوقف کنه، به نظر من خطر اونجاست. حتی تهدیدها به نظر من تحریم ها هم به نظر من در مقابل تحریم ها که آمریکا کرده اصلا اسباب بازی، اصلا هیچ مسئله نیست. یک چیز دیگه که مطرح هستش توی این قطعنامه ها که مکانیزم ماشه اگر فعال بشه این هست که تمام کشتی‌هایی که از ایران خارج میشن یا داخل میشن و حتی هواپیماها ایرکرافت ها، یعنی کلمه‌ای که استفاده شده، اینا میتونن مورد بازدید بین‌المللی قرار بگیرن که خب این گرفتاری و مشکل عظیمی رو ایجاد میکنه. به نظر من غیر از این مسئله غنیسازی که باید ایران متوقف بکنه طبق قطعنامه 1696 چیز آنچنان خطرناکی برای جمهوری اسلامی نیست، ولی خب این هم چیز خیلی ساده ای نیستش برای اینکه میتونه به قدم‌های بعدی منجر بشه. آقای نامور حقیقی، این موضع آقای خامنه‌ای که به نظر میرسه میگه تردید داره و خیلی امیدوار نیست به نتیجه مذاکرات، یک آرامش خاطری هم طبیعتاً میخواد که آمریکایی‌ها یا اقدام جدی نخواهند کرد یا اگرم کاری بکنن محدود خواهد بود. آیا میشه چنین تصوری کرد که نه به توافق برسیم نه آمریکا اقدام نظامی جدی بکنه، یا نه اگر آمریکایی‌ها واقعاً دست به ماشه بشن و تهدید جدی باشه که میان و بمباران میکنن، ممکنه در دقیقه 90 خامنه‌ای حتی توقف کامل غنیسازی رو بپذیره؟ والا من فکر کنم که اقدام آمریکایی‌ها فوری مسئله حمله نیست. اقدامات با همون تحریم‌های اقتصادی، مکانیزم ماشه و فشار رو گلوگاه‌های اقتصادی ایران به خصوص در امارات و عراق و اینا خواهند کرد. بعد در مرحله دوم اقدامات سایبری، خرابکاری، مرحله بعدی نظامی. یعنی پله پله این مسئله رو تشدید خواهند کرد. ولی طبیعتاً اگر خطر درگیری خیلی گسترده بشه، تقابل گسترده بشه، بله یه احتمال هست که ایران تغییر موضع بده. میگم الان هم میتونن در مورد یعنی قبول کنن که یه دوره ایران تعلیق کنه 3-4-5 سال مثلا، و بعد وقت اونا 367 رو با یه میزان کمی همیشگی بپذیرن که از لحاظ مونیتورینگ سلاح هسته ایران، تو مونیتورینگ اگه مونیتورینگی که برجام داشته انجام بدن کسی نمیتونه سلاح بسازه. غنیسازی هم رو همین اندازه میمونه، ولی دیگه غروب آفتاب مثل برجام نخواهد داشت که بتونه آزاد هر کاری بکنه در 2030. اونجوری ممکنه وقتی راه حلی پیدا بشه در این قضیه، و یعنی الان مواضع چون علنی کردن یه مقداری علاوه بین‌المللی مشکل هست، ولی میتونن مذاکرات ادامه بدن و راه حل بینابینی پیدا کنن که بتونن وارد درگیری نشن. آمریکا هم ورود به درگیری براش راحت نیست. ببینید الان آمریکا یک پنجره و افق جدیدی در روابط بین‌الملل باز کرده در کشورهای حوزه خلیج فارس که نشون دهنده یک اقتصاد بزرگ،
یعنی جنگ سرد با چین رو از خاورمیانه کلید زده. تو این بازی خب ایران میتونه شریک این بازی بشه، برای اینکه همه اون امکانات رو هم داره، یعنی هم انرژی ارزان داره، هم نیروی کارآمد داره برای حضور در بازی، هوش مصنوعی، هم موقعیت ژئوپلیتیک داره و هم نیروی کار ارزان داره که میتونه تو این بازی انجام بده. در نتیجه اگر ایران توافق جامع بکنه میتونه تو اون بازی شریک بشه. این چیزی بود که آقای جدی ونس هم بهش تاکید کرد. ورود به درگیری ممکنه همه این توافقاتی که آقای ترامپ مطرح کرده ببره تو هوا. من فکر میکنم کشور عربی هم به آقای ترامپ تاکید کردن که ایران نباید غنیسازی داشته باشه، برای اینی که میتونه توازن رو به هم بزنه و اونا رو هم مسئله دار کنه، ولی در این حال اونا هم به هیچ عنوان نمیخوان جنگ و درگیری بشه. بنابراین باید ببینیم که آیا راه حل آمریکا در قبال غنیسازی صفر و دیگر مسائل چه پیشنهاد مشعشعی به ایران میده. اون اگر مطرح بکنن، علنی مطرح کنن، به نظر من افکار عمومی، چون اکثریت افکار عمومی مسئله غنیسازی رو با این هزینه‌ها قبول نداره، خب طبیعتاً حاکمیت تغییر مسیر میتونه بده. یادتون نره نظرسنجیایی که شده، یه نظرسنجی ایسپا و اینا کردن که آقا 60% مردم حمایت میکنن، ولی اونو توضیح ندادن که با چه هزینه‌ای و تا چه حدی و با چه قیمتی. این سال اگه نکنن خب همه میگن اوکی خوبه، ما 20 سال هزینه کردیم باید داشته باشیم، ولی چون وقتی که پرسش میکنن هزینه‌هاشو مطرح نمیکنن یا جامعه از هزینه‌اش اطلاع نداره، خب طبیعتاً ممکنه جواباشون فرق کنه. ولی اگر من فکر میکنم یا آمریکایی‌ها واقعاً دنبال حل مسئله باشن، راه داره. یه نکته دیگه هم که ایرانی‌ها مسئله داشتن در کنفرانس، تضمین‌ها، 3 نوع تضمین می‌خواستن. یک، چه تضمینی وجود داره فرض کنیم ما غنیسازی اون رو واگذار کنیم 60% که کلید ماست، آمریکا به ایران حمله نکنه. یک. دو، مسئله تضمین‌های حقوقی که شما اگر توافق کردید مثل سری قبل آقای ترامپ اومد بیرون نیاد بیرون. و 3، تضمین‌های اقتصادی، یعنی وعده اقتصادی که میدید شما چطوری عملی بشه. قرار بود در جلسه 4، یعنی جلسه‌ای که قرار بود برگزار بشه فرض کنیم شنبه به این سوالات پاسخ بدن که اونم حالا فعلا معلق مونده. ممنونم از هر دوی شما آقایان. شهیر شهید ثالث، روزنامه‌نگار و تحلیلگر روابط بین‌الملل از کلگری، و علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو، هر دو از کانادا. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا قراره تا دقایق دیگه طرح دفاع موشکی گنبد طلایی رو معرفی کنه. گنبد طلایی یک برنامه دفاع موشکیه که برای محافظت از آمریکا در برابر حملات موشکی طراحی و از فناوری‌های پیشرفته استفاده میکنه. این طرح قراره ساعت 3 بعد از ظهر به وقت واشنگتن در کاخ سفید با حضور پیت هگست وزیر دفاع اعلام بشه. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، همین الان هم ایالات متحده ده‌ها سامانه پدافندی داره. چه هست دقیقاً این گنبد طلایی و چه شباهت‌ها و تفاوت‌هایی داره با اون گنبد آهنین اسرائیل؟ البته خب تفاوت‌ها خیلی زیاد هستش با گنبد آهنین، صرفاً از نظر اسم تشابه هست. گنبد طلایی یک طرحی هست چند لایه برای محافظت از قاره آمریکا، خاک ایالات متحده در برابر تهدیدات موجود موشکی از جمله موشک‌های قاره پیمایی پیشرفته و همینطور تهدیداتی که در آینده ممکنه به وجود بیاد و شامل موشک‌های هایپرسونیک مانور دهنده میشه شامل سرهای بازورودی HGV یا دقیقاً سرهای جنگی موشک‌های هایپرسونیکی که خودشون میتونن مانور بدن، یک فرم آیرودینامیکی دارن، میتونن گلاید بکنن، حالا بعضیاشون پیشرانه خودشون رو هم دارن، میتونن در داخل جو در ارتفاعات بالا یا ارتفاعات پایینتر مانور انجام بدن، از پدافند گریز فرار بکنن. اینها تهدیدات جدیدی هستند که برای سیستم‌های پدافند موشکی نسبت به سال‌های گذشته وجود داره و این گلدن دوم یا این گنبد طلایی آمریکا قرار هستش که در مقابل این نوع تهدیدات موشکی، موشک‌های بالستیک و همینطور موشک‌های کروز و انواع هواپیمایی بدون سرنشین هم بتونه یک دفاع چند لایه به وجود بیاره. و البته خب
انتخابات مختلفی وجود داره، از انتخاب میانی هست، انتخاب خیلی مفصل و خیلی مفصل در 3 پیشنهاد احتمالاً به رئیس جمهور آمریکا داده شده که پیشنهاد اولیه در حقیقت ارتقا دادن و بهبود بخشیدن به سیستم‌های موجود هست. همین الان خاک آمریکا به وسیله 40 آتشبار GBI Ground Based Interceptor راهگیرهای زمین پایه در یک پایگاهی به اسم فورت گرینلی در آلاسکا محافظت میشه و این موشک‌ها میتونن در مقابل موشک‌های تهدید موشک‌های بالستیک قاره‌پیمای روسیه، چین و همینطور موشک‌هایی که احیانا از کره شمالی یا ایران به سمت آمریکا پرتاب بشه در خارج از جو در مرحله میانی پرواز موشک‌ها دفاع بکنن و یک نسل جدیدی از این راه هم قراره ساخته بشه با هزینه 17 میلیارد دلار که 20 راهگیر پیشرفته تر و نسل آینده رو به وارد خدمت بکنن که اونا در مقابل باز موشک‌های هایپرسونیک میتونن دفاع داشته باشن. ولی تا یه حد زیادی دفاع کردن در برابر موشک‌های هایپرسونیک که سرعتی فراتر از 5 برابر سرعت صوت داره و میتونن در مراحل مختلف پروازشون مانورهای انجام بدن، احتیاج به سنسورهای فضاپایه هستش، ماهواره‌هایی که در فضا مستقر بشن به صورت شبکه‌ای شده خوشه‌ای و بتونن که اطلاعات مربوط به موقعیت پرتاب موشک‌ها و مسیر اونها رو خیلی سریع با استفاده از فناوری‌های جدید هوش مصنوعی در یک سیستم فرمانده و کنترل بسیار پیشرفته اینا رو پردازش بکنن و خیلی سریع منتقل بکنن به اون راهگیرهایی که قرار هستش هم در فضا و هم روی زمین بتونن نسبت به اونا واکنش نشون بدن. حالا اون طرح خیلی بلند پروازانه در حقیقت گلدن دوم که تا 500 میلیارد دلار میتونه هزینه داشته باشه تا یک بازه زمانی چند ده ساله، حدود 20 ساله، این انتظار میره که بتونن این راهگیرها فضاپایه باشن با استفاده از سیستم‌های لیزری و تابش لیزری بتونن این موشک‌ها رو در مراحل کوتاه پس از بلند شدنشون بین 1 تا 5 دقیقه بعد از بلند شدنشون بتونن اونا رو در بوست فیس اصطلاحاً راهگیر بکنن. خیلی شبیه به اون برنامه SDI یا جنگ ستارگانی که پرزیدنت ریگان در سال 1983 اعلام کرد. اون موقع قرار بود که یک چنین سیستم بسیار بلند پروازانه پیشرفته‌ای در فضا به خصوص مستقر بشه که بتونه در مقابل موشک‌های بالستیک شوروی از آمریکا دفاع بکنه. خیلی سر و صدا کرد. اون موقع البته میدونستن که خیلی بلند پروازانه است، خیلی از این فناوری‌ها اون موقع وجود نبود و بیشتر به خاطر ترسوندن روسیه بود شوروی و تا یه حدی هم واقعا همین نتیجه رو هم داد. ولی خب این گلدن دوم با توجه به پیشرفت فناوری امروز نسبت به دهه 80 میلادی و استفاده از هوش مصنوعی، استفاده از فناوری جدید ماهواره‌ای و همینطور راهگیرهای بسیار پیشرفته‌ای که وجود داره، این انتظار میره که حالا بستگی به انتخاب رئیس جمهور آمریکا و فردی رو که امروز انتخاب خواهد کرد به عنوان کسی که مسئولیت این پروژه رو به عهده بگیره، بتونن هزینه لازم رو بکنن و فناوری‌های لازم رو به وجود بیارن، اونایی که هنوز باید تست بشه، آزمایش بشه و روش میلیاردها دلار هزینه بشه تا بتونن یک مجموعه‌ای از امکانات دفاعی رو برای مقابله با موشک‌های بالستیک قاره‌پیمای چند کلاهکه که مجهز به دیکوی ها یا گمراه کننده ها هم هستند و همینطور موشک‌های کروز، موشک‌های بالستیک کوتاه برتر و درون ها همونطور که عرض کردم میتونن این دفاع رو برای سر و تا سر آمریکا به وجود بیارن. بسیار بلند پروازانه هستش و انتظار میره که حداقل 500 میلیارد دلار و شاید بیشتر تا 1 تریلیون دلار هزینه داشته باشه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. همزمان با گزارش‌ها درباره توافق کشورهای اتحادیه اروپا بر سر رفع تحریم‌های اقتصادی سوریه، وزیر خارجه آمریکا در جلسه کمیته روابط خارجه سنا هشدار داده نهاد انتقالی سوریه ممکنه تنها چند هفته با فروپاشی فاصله داشته باشه. به گفته مارکو روبیو در نشست کمیته روابط خارجه سنا، ایران در تلاش تا برخی از مقامات پیشین دولت اسد رو به حمایت از گروه‌های مسلح در داخل سوریه تحریک و در این کشور آشوب ایجاد کنه. وزیر خارجه آمریکا همینطور با اشاره به لغو تحریم‌های سوریه گفته دلیل این تصمیم آقای ترامپ این بود که کشورهای منطقه بتونن به کشورهای مثل سوریه که به کمک نیاز دارن همکاری اقتصادی برسونن.
دلیل حرکت سریع پرزیدنت ترامپ برای برداشتن تحریم ها، ما خب اجازه دادیم که مثلا وزیر مالیه اونها به بانک جهانی بیاد و من قرار بود که با وزیر خارجه سوریه دولت انتقالی ملاقات کردم در نشست وزرای خارجه ناتو در ترکیه و خب پرزیدنت ترامپ این تصمیم جسورانه رو گرفت که با او ملاقات کنه در عربستان سعودی و دلیلش اینه که ما الان مهمترین چیز برای ما اینه که شراکت ایجاد کنیم با کشورهای منطقه، کشورهایی که نیاز به کمک دارن. اینها خیلی کشورها ترس از این دارن که اگر بخوان کمک کنن مثلا به سوریه مجموعه تحریم‌های ما بشن و ما خواستیم اینا رو تشویق کنیم که کمک کنن. همکارم اردوان روزبه از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. اردوان، علیرغم عادی سازی نسبی روابط دولت جدید سوریه با مابقی جهان و حتی لغو تحریم‌های آمریکا در همین هفته گذشته که آقای ترامپ در منطقه بود، به نظر میرسه که وزیر خارجه آمریکا به خصوص به خاطر آنچه که نقش جمهوری اسلامی میخونه شرایط رو روی زمین خیلی متزلزل میبینه در سوریه. همونجوری که آقای روبیو در نشست امروز سنا تاکید هم کرده و حتی اندکی هم طنازی کرده و گفته که وضعیت در واقع سابقه رهبران فعلی همچین مورد تایید FBI هم نیست، روی کردی به چند مورد. در واقع نگرانی که آقای روبیو داره مسئله این هستش که در حال حاضر کشور موجود در وضعیت استیبلی قرار نداره، وضعیت ماندگاری نداره. رهبری که پیش از این در لیست FBI بوده برای اون جایزه تعیین شده و حالا داره کشور رو اداره میکنه و مورد ممکنه توافق بر سر خیلی چیزها با خود این کشور در داخل نباشه. یادمون باشه نگرانی که آقای روبیو داره بهش اشاره میکنه مسئله سرکوب‌هایی هستش که علویان در چند هفته گذشته در موردشون انجام شده که منجر به قتل تعداد بسیار زیاده از اینا شده. همچنین درگیری با دروزی‌ها که آقای روبیو وضعیت فعلی رو نه چندان خیلی قابل اعتماد میدونه، بلکه میگه این کشور میتونه در ظرف چند ماه در آستانه فروپاشی کامل قرار بگیره. آقای روبیو همچنین یک اشاره‌ای هم به مسئله ایران و داعش داره. بر باوری که وجود داره این هستش که نشانه حاکی از این هستش که جمهوری اسلامی تلاش میکنه دوباره گروه‌های نزدیک به اسد رو به هم نزدیک بکنه و سعی بکنه از اونها در وضعیت فعلی به عنوان نیروهای شورشی جدید استفاده کنه که در واقع بتونه دوباره این ارتباط رو در خاک سوریه داشته باشه. گویا که پس از دیدار آقای احمدالشهر با آقای ترامپ یکی از بحث‌ها مسئله پیوستن سوریه به پیمان ابراهیم هستش و یک صلح پایدارتر بین سوریه و اسرائیل مطرح هستش، اما در نهایت این ترس وجود داره و آن چیزی که نگرانی وزیر امور خارجه آمریکا وزیر خارجه آمریکا هستش همین مسئله است که این سرمایه‌گذاری ممکنه نتونه جواب بده. اما از طرف دیگه درست در همین امروز 27 کشور اتحادیه اروپا هم توافق کردن که بخش عمده از تحریم‌های سوریه رو بردارن. این کشورها توافق دارن که در نشست بروکسل اگرچه در توافق اولیه رسیدن به اینکه به هر حال این تحریم‌ها مجموعاً برداشته بشه، اما به زودی به طور رسمی باید در نشست بروکسل اعلام بشه. در این نشست تحریم‌های عمده نظیر تحریم بانک مرکزی سوریه، همچنین مبادلات مسدود شده بانکی آزاد خواهد شد. اما اونها هم نگرانی‌های خودشون رو دارن و میگن اگر بخواد تحریم‌ها برداشته بشه این شامل سلاح نخواهد بود و همچنین اگر ابزارهایی برای سرکوب مردمی توسط حکومت موقت تهیه بشه باز هم تحریم‌های بیشتری اعمال خواهد شد. و از طرف دیگه این نکته هم تاکید میشه بر اینکه اگر دولت سوریه بخواد برای هر نوع سلاح یا چیزهای از این دست پولی رو تهیه بکنه به تبع اتحادیه اروپا بازم برخورد خواهد کرد. به همین دلیل به نظر میرسه که اتحادیه اروپا هم مثل آقای روبیو خیلی خوشبین به وضعیت موجود نیستش و بر این باور هستن که فقط شرایط موجود رو برای بهبود وضعیت زندگی مردم باید انجام بدن. کافیه بدونیم که در حال حاضر به دلیل خشکسالی 75% از منابع گندم این کشور از بین رفته و یک قحطی بزرگ تو راهه که این نگرانی اتحادیه اروپا هم هستش. ممنونم از تو همکارم اردوان روزبه از واشنگتن دی سی با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید.